ببینید متخصصین تغذیه کلن برای در واقع خانم باردار در دوران بارداری گروه مواد غذایی رو 6 گروه میکنن. در واقع یک هرم یا یک مثلثی رو که کف مثلث نان و غلات، بالاتر در واقع میوه ها و سبزیجات، بالاتر لبنیات و پروتئین ها، و اون قسمت رأس در واقع این مثلث که قسمت خیلی هم کوچیک مواد متفرقه ای که ما بدونیم چقدر بخوریم که بعد از اونا کم بخوریم نخوریم، من ممنوعیات بارداری رو من در واقع خدمتتون عرض میکنم. گروه اول نان و غلات هستن که در واقع شامل نان، در واقع برنج، ذرت، ماکارونی، رشته و انواع نان ها. و برای خانومی که دارای بی ام آی طبیعی است، بی ام آی طبیعی گفتیم خدمتون 18.5 تا تقریبا حدود 26 هستش، این خانوم بایستی حدود 7 تا 11 واحد از این مواد رو در واقع در 24 ساعت میل بکنه. حالا واحد یا سهم این مواد یعنی چی؟ یعنی یک لیوان یه بار مصرف در واقع از این بیرنگ ها رو شما تلقی بکنید به عنوان واحدتون. یک واحد یعنی اینجوری، اگر برنج یک لیوان پختش یا نصف لیوان خامش میشه یک واحد، اگر ذرت به همین نسبت، اگر رشته یا ماکارونی به همین نسبت. حالا بررسی میکنین خودتون ببینین لیوان در واقع مثلا با قاشق منزل شما میشه 5 تا قاشق، میشه 7 تا قاشق، اینو خودتون دیگه چک میکنید. ولی برای در واقع اندازه گیری کلی من نان رو یک سایز 10 در 10 نانهای سنگی یا 30 گرم حساب میکنم، و برای غلات، برنج و ماکارونی و رشته نصف لیوان خامشون یا یک لیوان پختشون. حتما باید در کیفیت انتخاب اینا دقت بکنم. نان سنگک کلا نانی است که در کشور ما تقریبا نان سالمی تلقی میشه، از نظری که برای خانم های باردار که بیشتر دچار یبوست هستن مناسب تره، از نظری که نمیتونن مواد افزودنی خیلی بهش اضافه بکنن، نان پرکیفیت و با ارزش است. نان های سبوسدار خیلی خوبه، نان های باگت و در واقع فانتزی و نان ساندویچی ها رو خیلی توصیه نمی کنیم به خاطر ایجاد یبوستی که میکنن، و در واقع نان های سبوسدار رو بیشتر مصرف بکنید و بیشتر بجوید، و حتما میگم به اندازه یک کف دست یا یک سایز 10 در 10 یا 30 گرم از این نان ها بدون افزودنی های شیرین یا در واقع مغز های نان خالص رو شما در واقع میتونید یک واحد حساب بکنید. ولی کلا تو همه گروه ها این رو داشته باشید، تمام در واقع انواع نان ها رو مصرف داشته باشید، تمام تنوع داشته باشید توی مصرف. من همیشه ماکارونی یا همیشه برنج، نه، باید ماکارونی، ذرت، برنج یا تو انواع غلات دقت بکنم، تو انواع نون، منتها نون سنگک بهتره بیشتر، ولی انواع نان ها رو مصرف داشته باشم، چون هر طعمی که مادر باردار میخوره و دوست داره جنین هم به همون نسبت به این علاقه مند میشه. و اگر شما از همه انواع خوردنی ها داشته باشید تو برنامه‌تون، علاوه بر اون فایده‌ای که از نظر مواد غذایی به شما میرسونه، از نظری که بچه شما بعدن بچه بهونه‌گیری نیست و همه نوع غذا رو میخوره، خیلی به خودتون کمک کردید.